سلام مجدد، امیدوارم دوستان حالتون عالی باشه. در مبحث کالوکیشن های آزمون آیلتس امروز میخوایم دوباره two part adjectives رو کار کنیم، ولی این موضوع ما یکم فرق کرده. قبل از هر چیز خوشحال میشم چنل رو سابسکرایب کنین، منو به دوستانتون معرفی کنین و اگر این ویدیو خوشتون اومد لایک و کامنت رو فراموش نکن. خب اولین کالوکیشن ما بچه ها در مورد سیاست هست، گروه های سیاسی. ببینید ما یک liberal minded داریم، liberal minded که خب سیاست مدارای liberal minded نه چپ هستن نه راست، بیشتر خیلی آزادی خواهن و تفکرات میشه گفت متعصبانه ای ندارن. وقتی دارین در رایتینگ در مورد گروه های سیاسی صحبت میکنید این رو در نظر داشته باشین. حالا اگر راست میخواین صحبت کنین، یعنی در مورد گروه های سیاسی راست، far right و چپ ها رو هم میتونین far left و این وسط ما بین اینها liberal minded ها هستن. بریم حالا با هم دیگه توی یه جمله بررسی کنیم. Liberal minded politicians often criticize both their far right and far left adversaries as being too radical and failing to understand what needs to be done to make society a better place. Adversary همون دشمنی، کینه، اون دشمنی که بین چند نفر وجود داره رو میگن adversary و criticize هم که مورد انتقاد قرار دادن. پس liberal minded، far right و far left. خب یه جا هست ما میخوایم در مورد کودکانی صحبت کنیم که امکانات کمی دارن. حالا من الزاماً نمیخوایم از واژه فقیر یا poor استفاده کنیم. به جای poor شما میتونین از underprivileged استفاده کنین. مثلا underprivileged children often find it difficult to do well in school. This may be because they have not been properly fed or because their families are unable to provide them with the equipment needed to study. پس به جای poor میتونین از underprivileged استفاده کنین. یه جا هست یک دانش آموزی گیراییش کمه، اونو میتونین از underachieving استفاده کنین. یا یه جا هست دوباره میخواین در مورد خانواده هایی صحبت کنین که وضعیت مالی خوبی ندارن و محروم هستن، اون رو میتونین از socially deprived استفاده کنین. پس underprivileged یا socially deprived میتونه سینونیم هایی باشه که به جای poor استفاده کنین. مثلا the government should take steps to help underachieving students from socially deprived families. خب وقتی یک دشمنی دیرینه باشه، ریشه افکنده باشه، میتونیم از deep rooted یا deep seated استفاده کنیم. مثلا social tension is sometimes associated with high levels of immigration. It seems that amongst so-called native populations there can be deep-rooted یا deep-seated animosity towards the newcomers. خب یه جا هست میخوایم در مورد جاهایی صحبت کنیم که جمعیت زیاده، متراکمه، اون رو بهش میگیم densely populated. Densely populated. People living in densely populated areas report feeling higher levels of stress than residents of quieter areas. میخوایم در مورد کشورهایی که انگلیسی صحبت میکنن یا فرانسوی یا اسپانیایی، اونو از مثلا زبانش رو میاریم و speaking رو میاریم، این میشه صفت. مثلا Spanish speaking. مثلا all across the Spanish-speaking world, business is done in English. یعنی در همه جاهایی که اسپانیایی صحبت میکنن تجارتشون به زبان انگلیسی هستش. خب ما یک واژه‌ای داریم که به جای famous میتونیم استفاده کنیم. البته خیلی زیاد واژه داریم. یکیش well known هستش، صفت. مثلا most adolescents aspire to be، آرزوی اینو دارن، به دنبال این هستن که a well-known singer or actor، یه بازیگر یا حالا خواننده معروفی بشن.
حالا ما به جای well known میتونیم از world famous هم استفاده کنیم. یک کالوکیشن دو پارتی adjective هستش، two part adjective هست. world famous. مثلا many world famous superstars complain that they barely get any privacy from fans. world famous. حالا دوباره یه واژه دیگه داریم برای معروف بودن. internationally renowned یعنی خیلی معروف، کسی که در سطح جهانی معروف هستش. It is often very difficult to get tickets for concerts where internationally renowned musicians are playing. وقتی یه نفر رو خیلی دوستش دارن و خیلی مورد میشه گفت محبت مردم قرار میگیره، مردم خیلی دوستش دارن، میتونیم از much loved استفاده کنیم. مثلا many much loved entertainers never seem to retire, performing well into their 80s. خب یادتونه من قبلا در مورد کمپین هایی گفته بودم که آگاهی مردم رو بالا میبره. اینو بهش میگن awareness raising. این هم جزء همون two part adjectives هستش. Despite numerous awareness raising campaigns, the majority of drivers still use their smartphones whilst behind the wheel of a car. Behind the wheel of a car چه سینونیم قشنگه، به جای رانندگی کردن وقتی پشت فرمونن. میبینین اینجور سینونیما باعث میشه که در واقع اون تنوع در رایتینگ شما حفظ بشه. خب در مورد تجهیزات، وقتی میخوایم در مورد تجهیزاتی که مدرن، همچین تکنولوژی زیادی استفاده شده، از state of the art میتونیم استفاده کنیم. Gyms and fitness centers these days often contain state of the art equipment. یعنی تجهیزات مدرن، تجهیزات حرفه‌ای رو دارن. یک چیزی که زمان رو هدر میده، ما از صفت time consuming میتونیم استفاده کنیم. مثلا writing a blog can be a very time consuming activity. کالوکیشن بعدی ما بچه ها در مورد موقعی هست که مثلا در مورد این محصول صحبت میکنیم یا در مورد یک سیاستی که حافظ محیط زیسته، دوستدار محیط زیسته، این رو بهش میگن environmentally friendly. مثلا consumers seem increasingly interested in purchasing environmentally friendly products. ماشین هایی که مصرف سوختشون بالاست رو بهش میگن gas guzzling cars. Those still driving gas guzzling cars should be ashamed of the damage we are doing to the environment. خب بریم یک کم در مورد work، در مورد شغل و کار و اینها صحبت کنیم. سازمان هایی که سود زیادی میبرن، سود زیادی عایدشون میشه، اون رو بهش میگن profit making مثلا organizations. Profit making organizations usually put a great deal of effort into reducing costs. Put a great deal of effort، یعنی خیلی تلاش میکنن که هزینه ها رو کاهش بدن. حالا شرکت هایی که ضرر میکنن به جای اینکه سود کنن، اونو بهش از صفت loss making میتونیم استفاده کنیم. Loss making enterprises need to become more productive in order to avoid the threat of bankruptcy. Bankruptcy میشه ورشکستگی. Threat، تهدید. کارگرانی که حقوق خیلی خیلی کم یا ناچیزی دریافت میکنن رو، اون رو بهش میگیم poorly paid. مثلا poorly paid workers. مثلا globalization has led to an increase in the number of poorly paid workers. کارگرانی که حقوقشون پایین هستش. حالا اگه یه نیروی کاری آموزش درست حسابی ندیده و اصولاً کار رو خوب بلد نیست، اون رو بهش براشون میتونیم از poorly trained workforce استفاده کنیم. مثلا some companies prefer a poorly trained workforce as these employees tend to be vulnerable and more easily manipulated.
مورد سوء استفاده قرار میگیرن. حالا کسی که صلاحیتی نداره در کاری بهش میگیم poorly qualified و کسی که انگیزه‌ای نداره بهش میگیم poorly motivated. مثلا poorly qualified and poorly motivated staff may need to be retrained or even dismissed. dismissed یعنی اخراج میشن. retrain یعنی چی؟ یعنی دوباره بیایم بهشون آموزش بدیم، یاد بگیرن کار رو. خب در مورد زمان، یک شغلی فول تایم، پارت تایم، همون هم دقیقا تو انگلیسی داریم پارت تایم و فول تایم. Obviously, part-time employees do not have the same level of commitment to a company as their full-time colleagues. پس part-time و full-time. کارمندی که سخت کوشه، زیاد زحمت میکشه، زیاد کار میکنه رو hard working میتونیم بگیم. Unfortunately, many workers tend to be lazy whenever the opportunity arises. It is quite unusual to find hard-working employees. و بریم در مورد 3 تا کالوکیشن مهم. یکیش بحث و جدلی که خیلی زمانه در موردش بحث میشه. یکیش شرکت ها، حالا کمپانی هایی که دولتی هستن و یک سری کمپانی های شرکت هایی که خصوصی هستن. در مورد اینا صحبت کنیم. توی یه جمله هر 3 تا رو استفاده میکنم. There has been a long-running debate about whether some companies should be state-run rather than privately owned. پس privately owned شرکت هایی که خصوصی هستن، state-run شرکت هایی که دولتی هستن و long-running debate یعنی بحث و جدل در مورد یک چیزی که طولانی مدت خیلی وقت در موردش داره بحث و جدل میشه. اینم از این پارت دوستان عزیز و تو پارت adjective هایی که یاد گرفتیم. امیدوارم براتون مفید بوده باشه و لذت برده باشین از این درس. تا پارت بعد، خدا نگهدار.